داستان انگلستان رو میخوایم بگیم از اول. میخوایم شروع کنیم از قرن 1 پیش از میلاد بیان تا اول قرن 20. ببینیم تو این 2000 سال در 7 پرده تاریخ انگلستان رو مرور کنیم. 7 کلمه، 7 اتفاق، 7 چیزی که کمکمون میکنه که از انگلیس یه تصویر تاریخی پیدا کنیم. من خیلی دوست دارم از کشورهای تصویر تاریخی داشته باشم و بعد این تصویر تاریخی رو هی دقیق ترش کنم، هی جامع ترش کنم. من فکر میکنم اینطوری اصلا چیزی آدم میمونه، یا از آدم‌ها که از کشورها، و همیشه از کشورهای تصویرایی داشتم. بعد این تصویر فوتبالی داشتم، یعنی اولین چیزی که میگفتی ایتالیا، میگفتی آلمان، میگفتی عربستان، میگفتی کره، اولین چیزی که میومد تو ذهنم تیم فوتبالشون. یه زمانی تصویرم از کشورها سیاسی بود، بعضی وقتا سینماییه، یه فیلمی دیدی، یه چیزی دیدی. الان دوست دارم تصویرم تاریخی باشه و تصویر تاریخی رو بهتر کنم. برای بعضیایی که ندارم بسازم، برای بعضیام که دارم مثل انگلیس یه خورده دقیق ترش کنم. به خاطر اینکه از انگلیس یه تصویری دارم، ولی اون تصویر امپراتوری بریتانیاست. امپراتوری که خورشید توش غروب نمی‌کرد، نیروی دریاییش از این طرف دنیا تا اون طرف دنیا نفس ملت‌های باستانی مثل چین و هند و ایران و اینا رو گرفته بود، سر همه گلوگاه‌های مهم دریایی نشسته بود، کلی از آفریقا و آمریکا و این بر آسیا مستعمرش بود. اما می‌دونم که این داستان انگلیس که نیست، که این داستان امپراتوری بریتانیاست که البته انگلیس مرکز ادارش بود و اتاق فرمانش بود و همه چی، ولی این همه داستان انگلیس نیست. اون به جای خود میخوام یه خورده داستان انگلیس رو بدونم. از بریتانیا، اسکاتلند و ایرلند و ولز و اینا رو بذارم کنار، همین بخش جزیره رو روش تمرکز کنم که انگلیسه، ببینم این قصهش چیه. 7 کلمه، 7 موضوع، امپراتوری بریتانیا هم یکیشه. به کمک اینا میخوام بریم ببینیم این 2000 سال چه خبره و داستان انگلیس چیه. پرده اول رو میبریم وقتی که رومی ها سر و کله‌شون در جزیره پیدا شد. بریم به قرن 1 پیش از میلاد، زمان جمهوری روم. هنوز امپراتوری روم نشده. جولیوس سزار سالهاست که از روم بیرونه، داره در فرانسه امروز و اینجاها میجنگه و فتوحات میکنه و وسعت امپراتوری رو زیاد میکنه، وزن خودش رو میبره بالا و بعد از گرفتن گالد در جنگ‌های گالی میره از کانال رد میشه و خودشو میرسونه به اینجا. به این حرکت میگیم ورود رومی ها و سزار به انگلستان. حالا اینا که فکر نمی‌کنن در انگلستان، اولی که اصلا واقعا انگلستان نیست، بهش میگن بریتانیا یا همچین چیزی. بعدش هم ما الان فکر میکنیم خیلی اتفاق مهمی اینا رفتن انگلیس رو گرفتن، ولی اون موقع که اینطوری نبود که. سزار اصلا نه میدونست اینجایی که رسیده چه خبره، نه میدونست اینجا چقدر اندازش چقدره، نه میدونست اینا کیان چیان، حتی مطمئن نبود اصلا این بالای فرانسه جزیره‌ای باشه. هرودوت گفته بود ما نمیدونیم مثلا همچین جزیره هست یا نه، ولی اومد و یه سرکی کشید و یه نگاهی کرد و موندنی هم نبود، برگشت. بعد دوباره بعد از چند سال حمله دومی اومدن و از رودخانه تیمز رد شدن و یک پیمانی هم باهاشون پیمان بستن که دیگه ساکنان جنوب جزیره که همون جایی بود که اینا اومدن دیده بودن، اینا خراج بدن به روم. در واقع اینطوری بیان جزئی از این امپراتوری نیمه پیوسته روم شدن. تو امپراتوری روم در واقع دور مدیترانه بود. بعدش هم به یه شهرهای دیگری یه رابطه‌ای داشت که رابطه‌ش این بود که اونا مالیاتی بدن و یک تجارتی بینشون برقرار باشه. واقعا هم انقدر رومیا در مرزهای این طرف آب درگیر بودن که تا حدود 50 میلادی خیلی کاری به این مردمانی که رفته بودن سراغشون اینا نداشتن. بعدن فهمیدن کم کم که نه، اینجا این خبرایی هست، اینجا در جنوب شرقی این جزیره دارن متمدن میشن و تجارتی هست و سکه‌ای هست و اینا ارزش داره که ما بریم سر وقتشون یه مالیات بیشتری ازشون بگیریم. مخصوصا وقتی که یکی اومده بود در روم امپراتور شده بود بعد از کالیگولا،
میخواست خودی نشون بده و جابوایی سفت کنه و اینها که به عنوان فرمانده و به عنوان امپراتور اینا بپذیرنش. کسی هم میگه خیلی جدیش نمیگرفتن و زبونش میگرفت و لکنت داشت و اینا. برای اینکه یک وزنی از خودش نشون بده رفت حمله کرد بریتانیا. بعد گفتن نه این مثل این که این کار است. البته ایشون هم که رفت همه جزیره رو نگرفت، همون جنوب شرقی رو گرفت. داستان کلن بیشتر وقتا حالا تو تاریخ انگلیس هم می‌بینیم همین جای جنوب شرقی بود، اینجا بود که آباد بود، اینجا بود که به خاک اروپا و همین فرانسه و بلژیک امروز نزدیک بود. خاکش بهتر، آب و هواش بهتر، راه تجاریش به اروپا نزدیکتر و ثروتمندتر. واقعا هم همین بوده. از همون قبل از میلاد که رومیا رفتن همین بوده. امروز 2024 هم داستان همچنان همینه. روم هم در واقع عملاً همین جا رو داشت و همین جا هم موند. اولین بار 40 سال قبل از میلاد رفته بودن، بعد دوباره سال اول میلادی، سال 1 میلادی رفتن و بعد از سال 50 دوباره شروع کردن حمله های بیشتر. تو حمله های بیشتر اینایی که ساکنان این جزیره بودن اینا رو هل دادن عقب‌تر، این هل دادن به سمت شمال و شمالتر. دیگه سال 122 یه دیواری کشیدن قشنگ از این سر تا اون سر جزیره دیوار کشیدن که این بربرهای شمال پایین نیان. 20 سال بعد دوباره یه دیوار دیگه هم کشیدن بالاتر از اون که دیگه از اینجا پایینتر دیگه اصلا حولشون میدن عقب‌تر. دیگه دیوار صلحی برقرار نکرد ولی خب شدت هجوم رو کم کرد و شد مرز بریتانیای رومی و شمالی که هیچ وقت رومی نشد. من یه زمانی فکر می‌کردم مثلا میشه مرز اسکاتلند که خیلی حرف پرتی نیست ولی خب اشتباه، اینطوری نیست. این دیوار مرز اسکاتلند نیست. گیم آف ترونز یه دیوار شمالی داره، اونم ایدهش رو از همین الهام گرفته. یه دیواریه در شمال که بربرها رو، غیر متمدن‌ها رو از ما متمدن‌هایی که مثلا چی هستیم و اینا جدا میکنه. حالا این رومی‌ها که اولین کسایی بودیم که میگن من گرفتن جزیره رو، اینا اومدن چیکار کردن؟ رومی‌ها به جزیره که رسیدن دیدن اینجا با بقیه قاره مقدار متفاوته و متفاوت ترش کردن. 4 قرن رومی‌ها بریتانیا رو داشتن، شهرسازی بردن اونجا، زبان لاتین بردن اونجا و مذهب دین مسیحیت رو بردن اونجا. شهرسازی بردن اونجا یعنی چی؟ یعنی لندنیوم، جایی که اینا ساختن، سکونتگاهی ساختن کنار رودخونه. اول یعنی پلی ساختن، پل لندن، بعد که از روی تیمز بتونن رد بشن. بعد سکونتگاهی درست شد که محافظ این پل باشه. بعد دیگه بهش رسیدن و اسکله‌ای و بندرگاهی و دیوار محافظی و راهی و جاده‌ای و اینا چیزایی که رومیان توش خیلی خوب بودن دیگه. رومیان تو مهندسی و اینا میدونن خیلی خوب بودن. از این کارا کردن و کم کم بریتانیا، جزیره انگلستان، بعدن شد انگلستان، بریتانیا وصل شد به فرهنگ رومی که در ساحل مدیترانه بود و در واقع وصل شد به اروپا. شهرسازی کردن، میدون یعنی ساختن، سیستم انتقال آب درست کردن، آمفی‌تئاتر درست کردن، حمام درست کردن. کیفیت زندگی ساکنان جزیره خیلی زیر و رو شد، خیلی رفت بالا با این امکانات جدید. وضعیت بهداشت، حمام، سرگرمی، انتقال آب، همه چی دیگه همون، حالا نه که مثل روم ولی همون طوری که در شهرهای دیگر امپراتوری روم در خود قاره کار میکردن مردم و بعد از کار میرفتن آمفی‌تئاتر و مسابقات گلادیاتوری و اینا میدیدن، اونجا هم همین طوری شده بود. زندگی یه خورده به زندگی رومی ها، مردمان تحت امپراتوری روم در بقیه نقطه‌های اروپا شبیه شده بود. در اینطوری رومی ها بودن تا اوائل قرن 5. در 410 دیگه تسلط روم بر لندن عملاً تمام شد و بعد شهر متروکه شد. 200 سالی میگن شهر متروکه شد. متروکه شدن که حالا خالی شد، هیچی اونجا نیومد دیگه. اینا که این قدرت که رفت، یه قدرت دیگری به جاش اومد. همونطوری که از بقیه جاهای اروپا هم که دست رومی ها بود، وقتی امپراتوری روم ضعیف شد و رفت به افول و اینها، در واقع دیگرانی داشتن جاشو میگرفتن که این دیگران کیا بودن؟ همه جای اروپا که همینطور قصه‌شو دیدیم، فرانسه دیدیم، آلمان دیدیم، ایتالیا دیدیم، اینا قبایل ژرمن بودن. امپراتوری روم 395 دو پاره شد. روم غربی افتاد تو سراشیبی. انگلیس خیلی دور بود از سرزمین اصلی رومی ها و خیلی زود
سر و کله ساکنان جدید جزیره پیدا شد. مهاجمانی بودن که پشت دیوارهای شمالی مونده بودن، مهاجمانی بودن که از شرق جزیره اومدن دیدن ضعیف شدن رومی‌ها از این فرصت استفاده کردن اومدن و خودشون نشستن جای اونها. بعد با رفتن رومی‌ها خیلی از میراث فرهنگی که باهاشون آمده بود هم رفت. به جز مسیحیت. بریتانیایی که مسیحی شده بودن دیگه مسیحی موندن. ولی بریتانیایی که در امپراتوری روم مثلا لاتین شده بودن لاتین نموندن. رومیا نتونستن بریتانیا رو لاتین کنن اونطوری که مثلا فرانسه شده بود، ولی مسیحیشون کردن و مسیحی موندن. بعدم گفتیم مثل همه جای دیگه شد جولانگاه قبایل جرمن. 3 تا از این قبایل جرمن میان و بر جزیره مسلط میشن. معروفتر از همشون اونایی این که بعدن اسمشون روی این مردمان میمونه. ما الان میگیم انگلستان، میگیم فرهنگ انگلو یا انگلو ساکسون و اسم از همین قبیله ها میاد. قبایل جرمن، انگلو ساکسون ها، اینا 2 تا از قبایل جرمن هستن. میان و 7 پادشاهی درست میکنن اونجا و داستان تا مدتی داستان 7 پادشاهیه که گاهی تو سرکله هم میزنن، گاهی در مقابل دشمن خارجی مثلا وایکینگ ها با هم یک اتحاد کم دوامی درست میکنن و خلاصه اونجا هستن. انگلستان دست قبایل ژرمن. تا اینکه بیان من توی رو تایملاین جلو برسیم به قرن 9. قرن 9 این اتحادایی که اینا با هم دیگه داشتن علیه وایکینگ ها یه مقدار با دوامتر میشه. 2 تا پادشاه پشت سر هم میان، پدر و پسر. اینا دیگه انگلستان رو درست میکنن. آلفرد د گریت اون پدر، بهش میگن پدر انگلستان. خودش بزرگ شده روم بود، انگلستان رو همچنان در پیوند با فرهنگ رومی میدید. اومد با وایکینگ ها صلح کرد. این در واقع در پیشروی هایی که داشت یک پیمان صلحی با وایکینگ ها بست. فرمانده اونها رو آورد، مجبورش کرد که مسیحی بشه، غسل تعمید بده و مسیحی بشه و اینها. در همون موقع هم هست که وایکینگ های اسکاندیناوی داشتن مسیحی می شدن، قرن 9 و 10. اینا هم در انگلیس مسیحی شدن و این معنیش خیلی زیاد بر داستان ما خیلی زیاده. مسیحی شدنشون در انگلیس یعنی فرهنگی نزدیک شدن به انگلوساکسون ها و دیگه اینا اونجا موندنی شدن. دیگه نمی رفتن این وایکینگ ها اونجا یه غارتی بکنن بیان مثل قرنهای قبل. دیگه رفتن حل شدن به یه معنی یا جذب شدن توی اون فرهنگ و بعدم اون شاهی که این کار رو میکنه، یعنی این کار به فرمانش انجام میشه، فاز این رو میگیره که من انگلیس رو متحد کردم، نیروی مهاجم رو نه تنها شکست دادم بلکه اینا رو اصلا آوردم توی سیستم خودمون. دیگه اون خطر بزرگ مهاجمین شرق از بین رفت. اینا دیگه مثل ما مسیحی هستند و حالا میتونیم بیشتر تمرکز کنیم روی مسائل داخلی، تمرکز کنیم روی قوی شدن خودمون از داخل. اینون اولین پادشاه انگلیسی که نیروی دریایی درست میکنه. دیگه حالا اینا فقط تو ساحل خودشون لازم نیست درگیر بشن با مهاجم، میتونن برن وسط دریا دفاع رو از اونجا شروع کنن یا چون بهترین دفاع حمله است در واقع حمله از اونجا شروع کنن. 50 سال خلاصه ایشون و پسرش با هم دیگه آلفرد و ادوارد حکومت میکنن، پادشاهی انگلستان رو درست میکنن. و یه چیزی حالا نمیدونم تو حرفایی که گفتم مشخص بود یا نه، ولی یه چیزی هست که از همین اول متفاوتش میکنه دیگه. پادشاهی انگلستان از اون تصویر ذهنی که ما از پادشاهی داریم با اون تصویری مقدار متفاوته. از همون نقطه پیدایشش با اینا متفاوته. اینطوری نیست که یکی اومده باشه یکی از این 7 تا پادشاهی 7 قبیله اومده باشه بقیه رو شکست داده باشه، شاخ شده باشه. اتحاد این 7 تاست که پادشاهی رو درست کرد. توی این یک سری سنت‌های آنگلوساکسونی هست که مهم شده. سنت‌های قبایل جرمن هست که مهم شده توش. مثلا اینکه اونی که پادشاهه first among equals، یعنی توی پادشاهایی که با هم برابرن این اوله، بالای بقیه نیست. یه خورده مدل اینا با مدل سلسله مراتبی متفاوت بوده از اول انگار. اصل قدرت به این معنی دست رهبران محلی، پادشاهی‌های محلیه که اونا این شاه رو گفتن توی ما این از همه بالاتر، این از همه جلوتر. این از چیزایی که ژرمن‌های آنگلوساکسون با خودشون آورده بودن توی جزیره. از نهادهایی که
نهادهای مشورتی داشتن آنگلوساکسون ها، مثل قبایل ژرمن دیگه. درباره این جاهای دیگه هم صحبت کردیم دیگه، که اینا اصلا یه چیزشون که برای رومیا عجیب بود همین بود که اینا مثلا یه فرمانده، یه دیکتاتوری، یه کسی اینطوری ندارن، بلکه مثلا نهادهای مشورتی دارن که توش بارونها نظر میدن. بعد از اینکه مسیحی شدن کشیش‌ها یه قدرتی دارن، مقامات محلی قدرت دارن، شاه رو انتخاب میکنن، به شاه مشورت میدن. و معنی اینه که از همون اول در انگلستان نهاد سلطنت اینطوری به وجود نیامد که خیلی مقتدر و خیلی متمرکز باشه. این که توی یه دوره‌هایی خیلی متمرکز شد قدرتشون و اینا، این بیشتر نتیجه ویژگی‌های فردی پادشاه بود. یه پادشاهایی مثل ادوارد و آلفرد و اینها منش و شخصیتش و روششون و اینا یه طوری بود که اتحاد و انسجام درست می‌کردن، بعضی جا اینطوری نبودن. برای همینم پادشاهی‌های این آنگلوساکسون ها افت و خیز داشت، بالا پایین داشت، ولی چند قرنی ادامه پیدا کرد تا یکی از مهمترین سالها در تاریخ انگلستان 1066 وسط قرن 11 که سر و کله نورمن ها پیدا میشه. 1066 مهمه به خاطر اینکه این نورمن ها میاد، میگه حالا از کجا میان و کی هستن، ولی این آخرین باری که یکی از خارج از جزیره میاد و جزیره رو فتح میکنه. 1000 سال پیش تقریبا. نورمن ها کی بودن؟ گفتیم آلفرد در انگلستان پادشاه شد و اینا، پدر انگلستان بود و اینا. همون موقع یک گروهی از وایکینگ ها رفتن اینجا، رفتن در شمال فرانسه. اینا نورمن هستن یا نورثمن هستن، مردان شمال. 880 پادشاه فرانسه اون موقع یک کسی به نام شارل ساده، چارلز د سیمپل، و رفتارش همونطوری که اسمش پیشنهاد میکنه دیگه، یه سری زمین‌های شمال فرانسه رو به اینها میده، میگه شما بیاین اینجا بشینین دیگه، هی به ما حمله فلان اینا نکنین، بیاین اینجا بشینین، مسیحی بشین دیگه، کاری هم به کار ما نداشته باشین. بعدم اگر کسی از شمال اومد به ما حمله کرد، شما از این قلمرو ما دفاع بکن. و اینا میان ساکن میشن، مسیحی میشن، فرهنگ فرانسه میگیرن، زبونشون فرانسه میشه، فرهنگ فرانکی میگیرن، سیستم فئودالی و کشاورزی و تجارت و اینا، و کم کم یه سیستم سیاسی نظامی درست میکنن. البته در کنارشون حمله و اینها رو ادامه میدن، منتها بیشتر به سمت شمال خودشون که میشه جنوب شرقی جزیره، جنوب شرقی انگلیس. 200 سالی اینا میان و میرن، میان حمله میکنن، یه قلیمتی، یه غارتی، یه چیزی میزنن و میرن، ولی بعد تغییر برنامه میدن، میگن چیه ما میریم هی میام ما یا خسته میشیم، یه بار بیایم قوی بیایم، هرچی بیایم که دیگه بمونی. مثل خیلی از نمونه های مشابه دیگه شون در تاریخ، استراتژی رو از غارت به اشغال تغییر میدن و میرن و میگیرن و موندگار میشن. این میشه که وسط قرن 11 که به نام ویلیام فاتح از شمال فرانسه حمله میکنه به جنوب انگلستان و در نبرد معروف و تاریخی هیستینگ، بتل آف هیستینگز، نیروهای پادشاهی انگلوساکسون رو شکست میده، پادشاه رو میکشه، میره جلو دیگه همه جزیره رو میگیره. این فتح در سده‌های میانه در زمان امپراتوری سلجوقی، در زمان تاج نظام الملک، در زمان پادشاهی پاپ‌ها در ایتالیا، آخرین باری که یکی حمله کرده به انگلیس و تونسته همش رو بگیره. کریسمس 1066 ویلیام فاتح تاجگذاری میکنه به عنوان پادشاه انگلستان. یک پارچه گلدوزی شده هست، یه تپستری 70 متریه که داستان این جنگ و این فتح رو روش دوختن. تصویری ما داریم روایتش رو. چند سال بعد از جنگ اینو هدیه دادن به پادشاه فاتح. 58 صحنه این جنگ رو پرزنت میکنه، توضیح میده. ویدیو یوتیوب نمیتونستن بسازن ولی ابزار پروپاگاندا این بوده دیگه. از جمله معروف ترین صحنهش اینه که میگن توش یک تیری خورد به چشم شاه و شاه اینطوری مرد. خیلی جالبه، آنلاین هم میشه اینو دیدش. از مهمترین آثار هنری تاریخی سده‌های میانه است واقعا. 70 متر، گفتم 623 تا مردن توش، 190 تا اسبن، 37 تا کشتی، 35 تا سگ، 3 تا زن. یکی از این زنان هنوزم نفهمیدن نیکی و داستانش چی و اینا، و دیدنش های خلاصه چیز جالبیه. اینطوری ویلیام فاتح، ویلیام د کانکور، انگلستان رو میگیره و دوره شروع میشه به نام دوره حکومت نورمن ها.
بر انگلیس. تا اینجا کمتر از 4 قرن رومی ها بودن، نزدیک 600 سال قبایل ژرمنیک بودن، بعد نورمن ها اومدن. نورمن ها دورشون کوتاه، کلا 80 سال اینجا حکومت کردن، ولی پر اثره. اینا بودن که حکومت یک پارچه و مرکزی آوردن به انگلستان. قبلش گفتیم اون سنت های انگلوساکسونی بود و چطوری بود و اینا بودن که فئودالیسم رو آوردن. اینا بودن که تا اومدن شروع کردن و قلعه ساختن. خودشون که البته نمی ساختن، اینا اومدن که قلعه ساختن رو آوردن، یعنی نظارت میکردن. انگلیسی ها می ساختن. ساکنان قدیمی جزیره، اون انگلوساکسون هایی که سرزمینشون رو الان فتح شده میدیدن، باید وامیستادن واسه نورمن ها، زیر فشار نورمن ها یک دژهایی بسازن به عظمت مثلا تاور آف لندن، برج لندن. این قلعه نمونه ای از دژهای اون دوره است. هم کارکرد دفاعی داره، هم نمادین بالاخره نشانه ای از اون حاکمیت یک پارچه‌ای که تا اون موقع اثری ازش نبود توی جزیره. و البته برای انگلیسی ها یک آینه دقیقی بود جلوی چشمشون که یادشون بندازه کی رئیس اینجا. و قرنها هم بود کنار تیمز، یه زمانی قصر شاه بود، یه زمانی زندان بود، یه زمانی محل شکنجه بود، اعدام‌های مهم و تاریخی توش انجام شد. حتی زمان جنگ جهانی هم توش چند تا اعدام کردن. بعدها هم دیگه تاج پادشاهی انگلستان رو نگه می‌داشتن. الانم جاذبه گردشگری و میبینیم. نورمن ها گفتیم 80 سال بیشتر نبودن، ولی دورانشون خیلی اثرات بلند مدتی داشت. اینا پیشینه وایکینگی داشتن، ولی به عنوان دوشنشین فرانسه اومدن انگلیس رو گرفتن. گفتیم اینا اونایی بودن که رفته بودن جا ساکن شده بودن در نورماندی تقریبا. اینا که اومدن گرفتن، در واقع انگلیس پشتش رو کرد به اسکاتلند انگار و تاریخش رو به اروپا ادامه داد، رو به اروپا و در رابطه‌ای پیچیده با همسایه اونور کانال یعنی فرانسه. تجارت بیشتر رفت سمت اروپا و نورماندی و ارتباطات با اسکاندیناوی که در شرق بود کم شد. در زمان آنگلوساکسون ها و وایکینگ ها ارتباطات با اسکاندیناوی زیاد بود، الان کم شد. بعد یه چیزایی بود که لازمه حکومت نورمن ها بود. نورمن ها یه اقلیتی بودن، اومده بودن می‌خواستن بر اکثریتی حکومت کنن و حکومت وقتی اینطوری مجبور میشه قدرت مرکزی بزرگ داشته باشه دیگه. نهادهای مشورتی و اینا دیگه جمعه، کسی اینطوری اقلیت نمیتونه اینطوری بر اکثریت حکومت کنه. قدرت جمع شد کامل دست شاه، سیستم جامعه عوض شد، شاه همه زمینا رو گرفت اول برای خودش، بعد خوبا رو جدا کرد، به خوبا زمین داد، اونایی که باهاش خوب بودن، اونایی که بهش وفادار بودن. این سیستم رو یه خورده تو این ویدیوی سده‌های میانه خوب توضیح دادیم. اون ویدیو رو بعد از این اگه ببینی خیلی تصویر کامل‌تر میشه. زمینا اینطوری بود که بیشترش رفت دست اونایی که تو طبقات بالا بودن، بارون‌ها، شوالیه‌ها. دیگه آنگلوساکسون‌ها 5% زمینا دستشون بود، شدن رعیت اینا. بدنه جامعه قدرت رو از دست داد، قدرت رفت جمع شد بالا دست طبقات بالا. و این حرفا که دارم در واقع میگم که یه ساختار هرمی درست شد خلاف سیستمی که آنگلوساکسون ها داشتن. تو این سیستم دیگه پادشاه بالاتر از همه نشسته بود، بارون و شوالیه و اینا بعدش بودن و دیگه اون پایین رعیت ها و دهقان هایی که روی زمین بودن، انقدر رو زمین بودن که یعنی زمین رو اگه میدادن به آدم جدیدی، این رعیت هم یه مالک جدیدی پیدا میکنه. اینا که میگم معلومه خب پیچیده است دیگه، یعنی حالا از کجا معلومه کدوم زمین مالکیه، کی مالکه، کی رعیت، کی بارونه، کی چیه؟ یه سندی درست کردن، خیلی چیز جالبیه. یه کتابی درست کردن به نام دومزدی بوک، کتاب روز رستاخیز. یک سرشماری عظیمی کردن، 900 صفحه کتاب قرن 11 نوشتن. اومدن نوشتن که توی هر ناحیه‌ای چقدر دام هست، چقدر آدم هست، چقدر زمین هست، این زمینا مال کیه، قشنگ ثبت اسناد مال 1000 سال پیش و مثل معتبری هم بود. تا قرنها هر وقت دعوای حقوقی چیزی بود برمیگشتن به همین سند روز رستاخیز، یه سندی که زمان خواجه نظام الملک و آلپرسلان و ملکشاه سلجوقی، سندی که قراره به شاه کمک کنه که بهتر مالیات بگیره. این هم یه روشیه برای اینکه اون حکومت مشکلشو حل میکرد. تو ایران هم میدونیم اون موقع چه اتفاقی داشت میافتاد.
سیاستنامه داشت مینوشت خواجه نظام الملک که یک فلسفه، یک نظام حکمرانی درست بکنه، البته بیشتر اینکه شاه چه بکنه و چه نکنه، جنبه‌های اخلاقی حکمرانی مقدار، چه رفتاری بکنه که مشروعیتش و محبوبیتش رو حفظ بکنه. برگردیم انگلیس. گفت که دوره کوتاه نورمن‌ها فرهنگ و زبان انگلیس رو هم عوض کرد. در واقع درست‌ترش اینه که بگیم زبان دربار رو عوض کرد. یعنی چی؟ یعنی گفتیم اینا از فرانسه اومده بودن دیگه، یعنی از مناطقی که خودشون اینا قبلا فرهنگشون فرانسوی شده بود. تا 4 قرن بعد از نورمن‌ها دربار انگلستان زبانش فرانسه بود. زبان مردم کوچه و بازار انگلیسی بود، زبان اینا فرانسه بود. زبانا با هم در مراوده بودن، برای همین توی یه زمینه‌های کلمه‌های فرانسه اومده وارد زبان انگلیسی شده. زبانی که به نهادهای حکومتی مربوطه، از جوری و آرمی و جاج و اویدنس و سولجر و اینها، زبان کلماتی که طبقه حاکم باهاشون سر و کار داره، اینا انگار تحت تأثیر فرانسه اون موقع قرار گرفتن یا موندن توی انگلیسی. یا یه چیز بامزه دیگه، من همیشه فکر کردم چرا تو انگلیسی گاو تا وقتی تو آغل یا توی داره برفادش میچره و اینا بهش میگن کاو، بعد تو بشقاب که میاد بهش میگن بیف. اسمش چرا عوض میشه؟ فهمیدم این داستان مال همین دور است. به خاطر اینکه دام رو، فقط هم گاو نیست، دام رو تا وقتی که زنده است، اونی که باهاش سر و کار داره کشاورزه، طبقات پایینی که آنگلوساکسونه، اسمای اینا انگلیسیه. ولی موقع مصرفش که میشه طبقه حاکم میاد وسط، اسم گوشتایی که اینا میخورن فرانسه است. بیفه از فرانسوی اون موقع اومد. پورک، کلمه‌های دیگه هم هست البته که از فرانسه قدیم اومده، ولی خیلی‌هاش مال کارهای شیک و پیک و مثلا مال طبقات بالا و این هاست. اینم تأثیرات اینه که میگیم دوره نورمن‌ها کوتاه، تأثیراتش ولی دراز دامن بود. یا کار دیگر مهمی که این نورمن‌ها کردن این بود که انگلیس رو به پاپ وصل کردن. تا قبل از اون انگلیسی‌ها مسیحی بودن، ولی کلیسای انگلوساکسون یه حالت خودمختاری داشت، خیلی زیر نظر کلیسای روم نبود. ویلیام فاتح حمایت پاپ رو میگیره و قرار میشه که کلیسای انگلیس رو ببره زیر نظر پاپ روم. کلیساهای بیشتری هم ساخته شد با سبک معماری مخصوص همین نورماندی ها، رومانسک، الهام گرفته از سبک رومی، یه عناصر نورمنی بهش اضافه کردن، یه قوسای نوک‌تیزی و یه ستونهای ضخیمی و اینا. این سبک معماری حالا توی کلیسا هست، جاهای دیگه هم نشون داد خودش رو. تو معماری‌های شاخص اون موقع این سبک رو هم میتونی ببین. تغییر و تحولات خلاصه گسترده بود، انقدری که وقتی که ویلیام فاتح مرد، انگلیس یک نظام پادشاهی داشتی که حالا با قدرت مرکزی قوی و با سلسله مراتب مشخص. پس پرده دوم داستان ما شد داستان نورمن‌ها. پرده اول رومیان، پرده دوم نورمن‌ها. حالا بریم سراغ پرده سومین چیزی که می‌خوایم از داستان انگلیس ببینیم یک دوره حکومتی نیست، چون نمی‌خوایم فقط داستان این شاه اومد اینا رو بگیم، می‌خوایم چیزای مهم و جالب رو بگیم. این دفعه پرده سوم یک سند مهم تاریخیه به نام ماگنا کارتا. یکی از تأثیرگذارترین سندهای تاریخ بشر شاید، که آمد قدرت مطلق شاه رو محدود کرد. توافق کردن، شاه هم پذیرفت به زور البته، که شاه باید در برابر قانون پاسخگو باشه. از دل این سند بعدن یه مفاهیمی در اومد، مثل حقوق برابر، مثل دادرسی عادلانه، مثل حاکمیت قانون، که بنیان خیلی از نظام‌های حقوقی مدرن هستن امروز. منشوری شد این ماگنا کارتا که الهام بخش اعلامیه استقلال آمریکا شد، بیانیه جهانی حقوق بشر شد و در قوانین انگلیس و آمریکا همچنان جایگاهش حفظ شده. و پادشاه که اینو امضا کرد پادشاه خیرخواه و خوب و مهربون و اینا نبود، از بدنام‌ترین پادشاه‌های تاریخ انگلیسه. هم بازنده جنگ‌ها بود، زمین‌هایی رو در جنگی با نورماندی‌ها از دست داد، هم با کلیسای واتیکان درگیر بود، انقدری که پاپ تکفیرش کرد، هم بارون‌ها که قدرت‌های جامعه، یعنی نماینده قدرت جامعه بودن، اینا باش مشکل داشتن چون تو جنگا باخته بود، مالیات رو زیاد کرده بود، بارون‌های زمیندار بهشون فشار اومده بود، اینا شاکی بودن، هم زمیناشون رو داده رفته تو جنگ، هم مالیاتشون رو زیاد کرده. خیلی خلاصه شاه بدنام و البته شاه معروفیه، شاهی که رد پاش از اولین نمایشنامه شکسپیر که فیلم شد مال زندگی این کینگ جان بود. تو رابین هود هم اون شاهی که می‌بینیم بر اساس اینه، پرنس جان میگفتیم
همین کینگز جانه در اساس همین ایشونه. و در زمان ایشون اوضاع طوری میشه که بارونها شورش میکنن علیهش، میرن لندن رو بگیرن، جنگ داخلی میشه و خلاصه پایه‌های قدرت خیلی میلرزه. ولی اینا این جنگ رو نمیبرن این سمتی که این شاه رو بردارن یکی دیگر رو جاش بشونن، میرن پشت، به جای اینکه پشت یه نفری جمع میشن پشت یه ایده اصلاحات قانونی و حکومتی، یه معامله، یه قرار و مداری بین شاه و مردم. ماگنا کارتا اینه در واقع. چیزی نبود که اینا اختراع کرده باشن، هیچ کسی تا حالا هیچ شاهی با مردم قرار و مدار نداشته باشه. هزاران سال پیشش کوروش هخامنشی به عنوان King of the World یه منشوری صادر کرده بود که آره این کارا رو ما مثلا میکنیم یا نمیکنیم یا هر چی. تو خود انگلیس هم تو فرهنگ انگلوساکسون از قبل از اینا چیزای مشابه این بود، ستلمنت ها و توافق های بین شاه و مردم بود. ولی یه چیزای ماگنا کارتا رو مهم کرد، در انگلیس مهم کرد و بعد در آمریکا در بقیه دنیا هم الهام بخش شد. امروز هم میگم یه بندایش آشناست، یعنی میشنویم که مثلا ارجاع میدن درباره حق دادرسی عادلانه صحبت میشه، درباره اینکه یک کسی رو خود سر نباید بری بگیری صحبت میشه. برمیگردن به اون سند مهم، سند کوتاه است، چند هزار کلمه بیشتر نیست، کلی کتاب دربارش نوشته شده، کلی ویدیو هست. یه بحث خیلی مفصل و جالبی توی این ویدیو که لینکش اینجاست من دیدم میکنن درباره اینکه چقدر مهم بوده، واقعا انقدر مهم بوده یا نبوده. یا یه ویدیوی فارسی دیگه اینا ببینید، اینا خوبه که خیلی خلاصه تعریف میکنه که داستانش چی بود، از کجا اومد، چه مرحله های اومد نشد، آخرش مثلا دوباره چی شد که شد. خیلی تو جزئیاتش نمیخوام برم. خلاصه‌اش اینه که بارونها این اصلاحات رو گذاشتن جلوی شاه در این منطقه، در این ساختمون اینجا کنار رود تیمز. 10 روزی مذاکرات و برو برگرد و اینا، نهایتاً امضاش رو گرفتن پای این سند 63 بندی که البته به انگلیسی هم نبود، طبعاً به لاتین بود، با رونوشت فرانسوی، نسخه فرانسوی. و بعد از 150 سال یه بخشی از قدرت رو از شاه گرفت، قدرت مرکزی درست شد اینا. بعد 150 سال دیگه شاه قادر مطلق نبود، قدرتش تقسیم شد بین نهاد سلطنت و حالا میتونم بگم جامعه. و من اگه بگم جامعه، شما کدوم جامعه؟ مگه مثلا رأی بود، مگه چی بود؟ در واقع جامعه که نبود، ولی یک کسایی از جامعه که قدرت داشتن، بارونها، طبقه اشراف مثلا. زمینه آماده داره میشه برای حاکمیت قانون، این که همه در برابر قانون برابرن. حالا این همه هم شامل همه نمیشه، ولی به هر حال آدمای بیشتری هستن که دارن از این مزیت برخوردار میشن. قدرت‌های محلی دوباره داره برمیگرده، منتها قبلا در سنت آنگلوساکسونی یه جور بود، این بار در شمایل بارونها اینطوری که مثلا شاه میخواد یه سری مالیات و اینا وضع کنه، نمیتونه خودش تصمیم بگیره، باید یک شورایی از بارونها مشورت بدن و تایید بکنن و قرارم فقط در خودشون دارن نمیذارن. این بارونها از همون بند اولش معلومه که یه قراری میخوان با شاه بذارن که تا نسل‌های بعد و اینا هم باشه. میگن ما از طرف خودمون و جانشینانمون برای همیشه به همه مردان آزاد سرزمینمون همه آزادی‌هایی رو که اینجا میخوایم بگیم رو میدیم، برای همیشه به همه. حالا میگم همه مردان آزاد، واقعا حقوقش برای همه نیست، فقط برای مردهای آزاده، یعنی فقط برای مردهای آزاد زمینداره. ولی همین شد یک مرجعی برای حمایت از حقوق مردم در برابر پادشاه. بند 39 بند 40 میگه که هیچ مرد آزادی نباید توقیف بشه یا محبوس بشه یا حقوقش و مایملکش زایل بشه یا از حمایت قانون محروم بشه یا نفی بلد بشه، تبعید بشه به یه جای دیگه یا در حقش اجحاف بشه. پادشاه نمیتونه به نیروی قاهره‌ای که داره دنبال یک کسی بندازه، بگی من از این مثلا با این مشکل دارم، از این بعدم میاد برین دنبال اینو بگیرین. کسی دیگری رو نمیتونه بذاره دنبال همچین کاری، مگر اینکه قضاوت قانونی همگنان آن فرد، یعنی بقیه، یا مطابق قوانین مملکت تونسته باشه این کارو بکنه. حق و عدالت در مورد احدی معامله یا مضایقه یا معوق نخواهد شد. یا یه بند دیگه داره تضمین نظارت بر محدودیت قدرت شاه. میگه بارونها از بین خودشون 25 تا نماینده انتخاب کنن، اینا مواظبن که این حقوقی که گفتیم برآورده بشه. اینا حافظ صلح و ناظر آزادی هایی میشن که طبق ماگنا کارتا باید به بارونها داده بشه. اگر اینا دیدن شاه داره خلافش عمل میکنه، میتونن اختیار قلعه ها و زمین ها و دارایی شاه رو بگیرن دستشون.
بگیرن تا وقتی که شاه اصلاحات مورد نظر بارونها رو عملی بکن. حدس درباره این که این چقدرش عملی شد چقدرش نشد و اینا زیاده، اصلا بعدش دوباره درگیر شدن. بعدم اینطوری نیست که بگی از اون نقطه به بعد دیگه در تاریخ انگلیس کارا همیشه بر اساس این سند بوده. نه واقعا نبوده، رفت و برگشت داشته، بالا پایین داشته. بعضیا میگن اصلا این یه ایونت نیست، یک رویداد نیست، یک فرایندیه، ولی یه بندایش ماندگار شدن انقدری که بشه ادعا کرد امروز که این نقطه شروع دموکراسی پارلمانیه. انقدری که امروز همچنان بخشی از قانون حقیقی انگلیس روی همین باشه. نظام‌های حقوقی خیلی جاهای دیگه دنیا هم ازش اثر گرفته باشه. اینکه امروز ممنوعیت بازداشت خودسرانه داریم، حق دادرسی عادلانه داریم و اینا، خیلی از دل این بندها بیرون آمده. 3 تا حقی که اینجا به رسمیت شناختن: حق آزادی، حق مالکیت، حق زندگی. خیلی مهمه. قرن 13 این حقوق داره. درباره به رسمیت شناخته شدنش حداقل سندی هست، سندی نوشته میشه. اگه نخوایم بگیم از اون موقع به رسمیت شناخته میشه. و بعد از اون هر جا هر وقت درباره این حقوق صحبت میشه یک نیم نگاهی به مگنا کارتا دارن، اگه نخوایم بگیم الگوشون اونه. و البته که خب صدای گفتن از اینها در طول تاریخ رساتر شد، اومد جلوتر، رسید به بیانیه استقلال آمریکا. میگن مگنا کارتا پدر اعلامیه استقلال آمریکا و بیانیه حقوق بشر و ایناست و مقامش هم بالاست. براش مراسم برگزار میکنن سال به سال که نشون بدن این 3 تا سند چطوری به هم مرتبطه. سالگرد مهر شدن مگنا کارتا رو، اون 2 تا سند هم اصلشو میبرن از آمریکا انگلستان، یک ادای احترامی به این سند بالادستیشون بکنه. توی جزئیاتش بیشتر از این نریم. هر کدوم این 7-8 تا پرده‌ای که ما داریم میبینیم اینا یک پنجره جدید کنجکاوی باز میکنن. واقعا مگنا کارتا از اوناییه که خیلی مهمه. من بارها درباره‌اش شنیدم. وقتی درباره سنت نهادهای سیاسی انگلستان امروز صحبت میکنن، ریشه‌شو میخوان بگن، برمیگردن خیلی به مگنا کارتا. میگن که مثلا اینکه دوام آورده به خاطر اینی که 2 طرف روش مصالحه کردن، نه به خاطر اینکه بارونها خیلی قدرت داشتن تونستن اون چیزی رو که میخوان بگیرن. اون موقعی این شروع شده کار کردن که مصالحه کردن. پادشاه زیر بار این توافق رفته. چرا رفته؟ به خاطر اینکه دیگه یه چیزی بوده که میتونسته بپذیره. متن اولیه‌شو نمیتونسته. یا میگن علت این که زیر با این توافق رفت به خاطر این بود که در جنگ شکست سنگینی خورد و اگر شکست در جنگ نبود، قدرتش رو در خارج از دست نداده بود، در جامعه هم نمیتونست قدرتی ازش بگیره. همه اینا چیزایی که از تو مگنا کارتا، از بحث درباره مگنا کارتا در میاد. این که همین ایده که شاه نمیتونه چون شاه بیاد اموال یکی رو بگیره، چون شاه بگه زمین این مال من، زمین رو ازش میگیرم دیگه، همچین قدرتی نداره. این چیزیه که خب ما خیلی تو ویدیوهای مختلف دربارش صحبت کردیم، چون آقای کاتوزیان نظریه استبداد ایرانی رو از همینجا شروع میکنه. میگه که در ایران برخلاف اروپای فئودالی، برخلاف انگلستان، زمیندار اصلا حق مالکیت نداشته. در ایران طبقه آریستوکرات مالکی درست نشده که حکومت پشتیبانیش رو لازم داشته باشه. بر همین تو ایران بودن که زاید زمیندار بودن، ولی هر کی هرچی داشته از تفقد نظام داشته، هر وقتم می‌خواسته شاه ازش میگرفته. بر همینه که مدل استبداد ایرانی یه چیزیه که باید ایشون از اینطوری تعریفش میکنه. باید اگه میخواید بفهمیش این نظام مالکیت زمین رو متوجه بشی. تو انگلستان اینطوری نبوده. دولت متکی بوده به طبقات، همینطوری که توی مگنا کارتا میبینیم مجبور میشه که بپذیره یک تفاهمی رو با طبقات قدرتمند. در نتیجه قدرت، حکومت، شاه توی اون هرمه، بالای هرمه، ولی توی هرمه، در رأس طبقاته، فوق هرم نیست، فوق طبقات نیست. و حالا ادامه داستانی که پیشنهاد میکنم در کارهای ایشون، کتاب اقتصاد سیاسی ایران و اینا بخونین. ما هم تو دوستا ویدیو دیگه دربارش صحبت کردیم. ولی منظور این که اسمش ماگنا کارتاست ممکنه اصلا بر ما عجیب باشه، ولی ممکنه حتی کمک کنه تاریخ ایران رو هم بهتر بفهمیم. بریم کافیه پرده سومو ببندیم، پرده چهارم رو شروع کنیم در موضوع اصلاحات مذهبی. اروپایی‌های مسیحی عمدتاً کاتولیک بودن و تو سیستم واتیکان بودن، تا اینکه از قرن 16 اصلاحات مذهبی که از قرن‌های پیش شروع شده بود شدید شد. لوتر بیانیه 95 بندیشو میخ کرد در کلیسایی، میگه اینطوری که میگن. و انگلستان اون موقع چه خبر بود؟ انگلستان یه شاهی داشت به نام هنری هشتم. این تو فیلم‌ها ممکنه زیاد دیده باشیمش. ایشون در این اختلاف رفت پشت سر پاپ و از پاپ دفاع کرد. پاپ هم گفتش که باریکلا شما مدافع ایمانی، پاسدار ایمان، defender of the faith. خیلی هم ایشون بهش چسبید.
اینقدری که دیگه بعد از اینکه با پاپ هم درگیر شد گفت من همچنان مدافع ایمان هستم. وارثان سلطنتش هم همچنان این لقب رو بر خودشون نگه داشتن. ولی این پادشاهی که در زمانش انگلستان از مذهب کاتولیک چرخید، آمد بیرون، حالا پروتستان شد میبینیم بعداً، ولی نه اول این که اومد بیرون مهمه. ببینیم چطوری همچی شد. ولی میخوایم یه کاری کنیم، میخوایم دو جور ببینیمش. میخوایم یه بار یک روایتی ببینیم از دید آدمایی که اون دوره رو تجربه کردن و روایتی که بیشتر شنیدیم. یه بار دیگه میخوایم با این فاصله تاریخی که ما داریم با اون اتفاقای اون موقع از 500 سال پیش دیگه، میخوایم به این نگاه کنیم ببینیم که این داستان چه فرقی میکنه، با فاصله که ببینیمش چه فرقی میکنه. اون موقع داستان عشقی. توی فیلم ماجرا مردی برای تمام فصول ممکنه دیده باشین. هنری هشتم یه خانوار خیلی دوست داره، خیلی ازدواجی شده باهاش و میخواد که همسرش رو طلاق بده، اونو بگیره. طلاق ولی کار ساده نیست، حتی برای شاه کار ساده نیست. اجازه طلاق دست پاپه و پاپ هم اجازه نمیده. هنری میگه ما جلو بشیم، من از یه خانم پسردار نشدم، سلطنت من نفرین شده است، خدا قهرش گرفته، من اشتباه کردم، من اصلا رفتم با همسر سابق برادرم ازدواج کردم و اشتباه کردم و اینا، دیگه این بهم پسر نمیده، منم مدافع ایمانم، بدون پسر که نمیشه، بذار ما بریم. پاپ میگه نه نمیشه، جایز نیست. از این حرف میگه تاج و تخت پادشاهی در خطر، این زن پسردار نمیشه، این خانم جدیده بول داده برای من پسر بیاره. گفت نه. 6 سال از این اصرار رو از اون انکار. چه 6 سالی؟ تو تایملاین اصلاحات مذهبی اروپا ببینیم. این 6 سال هر 6 سالی نیست. تبع اصلاحات مذهبی بالاست. کتاب مقدس ترجمه شده، دانمارک نروژ پروتستان شدن و آخرش هم هنری میبینی که با این پاپ به نتیجه نمیرسه. پاپ هم پاپ سفتیه، پاپ همونی که داده بود میکلانج لاست جاجمنت رو کشیده بود. خلاصه میگه که آقا ما میان بیرون، هستن ما از این کلیسای روم دیگه میان بیرون. از کلیسای روم میان بیرون یعنی چی؟ یعنی اسقف انگلیس رو دیگه از این به بعد من خودم تعیین میکنم. نیومد کامل به چرخ پروتستان بشه، یه مدل جدیدی، یه مسیحیت اصلاح شده دیگری، ولی با مهمش اینه که از پاپ اعلام استقلال کرد، با حکم حکومتی انگلستان از روم جدا شد، با فرمان سلطنتی جدا شد، از بالا به پایین. همه کشورها اینطوری جدا نشدن. سوئد و نروژ و دانمارک و اینا که اولی کشور بودن که پروتستان شدن، جامعه پروتستان شد، بعداً مذهب رسمی کشور عوض شد. اینجا ولی یه جور دیگه ای شد، بهش هم گفتن کلیسای انگلیکن، مذهبشون شد انگلیکنیسم. حالا ولی همینو از اینجایی که ماییم و با خرد پسنگر تاریخی ببینی، وقت می‌بینیم که ماجرا کم بیشتر از این ماجرای ازدواجی، نه که ماجرا ازدواجی کم باشه، ولی این از اون هم بیشتره. نگاه کنیم به نقشه اروپای اون روز. این محدوده قلمرو امپراتوری انگلیس، ولی انگلیس که تنها قدرت بزرگ نیست. قدرت بزرگ دیگر اروپا فرانسه است و قدرت بزرگتر از اینها هابسبورگ. خانواده هابسبورگ در دو طرف قدرت دارن. هابسبورگ هم امپراتوری مقدس روم رو داره، هم از این طرف اسپانیا رو داره و انگلیس هم با این هابسبورگیا متحد علیه فرانسه. هابسبورگی که اون موقع اولین امپراتوری که میگن خورشید توش غروب نمیکنه، از این سر دنیا تا اون سر دنیا هست و همینطوری هم سایش روی سر انگلیس سنگینه و سنگین‌تر میشه وقتی بفهمیم که خانم کاترین، همون خانمی که هنری میخواست طلاقش بده نمیشد، عمه امپراتور هابسبورگ. یعنی این طلاق معنی سیاسیش خیلی زیاده. انگلستان فقط داره از کلیسای کاتولیک جدا نمیشه، بلکه همچی بگینگی داره خودش از امپراتوری هابسبورگ هم فاصله میده. استقلالش رو داره خیلی زیادتر میکنه. یعنی داستان پیچیده تر از این حرف است. برادرزاده این خانم کاترین امپراتور هابسبورگ، امپراتور مقدس روم، امپراتور بزرگ و پرقدرتیه. چارلز پنجم کسیه که یه بخشی از ایتالیا رو اضافه کرده به قلمرو هابسبورگ، هم پادشاه اسپانیاست، هم پادشاه اتریش و ایتالیاست. روم رو گرفته، پاپ تو وسط تو واتیکان اسیر دست ایشونه. اصلا تو این شرایط وقتی اینطور نگاه کنی، پاپ ممکنه که بتونه پیشنهاد هنری هشتم رو قبول کنه. این میخواد عمه‌شو طلاق بده. اصلا اینطوری که نگاه کنی پاپ آیا شدنی بود؟ آیا اصلا میتونست پیشنهاد هنری هشتم رو قبول کنه؟ اختیاری از خودش داشت؟ اون شاهی که زندانیش کرده برادرزاده همین خانم است که میخواد طلاق داده بشه.
پس پیچیدگی ماجرا زیاده و این پیچیدگی باز بیشتر به چشممون میاد وقتی بفهمیم همین آقای چارلز پنجم تو این 6 سالی که هی به کشواکش داشتن پاپ و هنری هشتم و اینا که عمه‌ش طلاق بده نده، گفتش که باشه قبول میکنم که عمه رو طلاق بدی ولی به شرط اینکه بیا یکی دیگه از ما رو ببری. اونم میگه نه من از شما نمیخوام، یکی دیگه رو میخوام. یعنی داستان زمینه‌های دیگه هم داره طبعا، ولی خب نتیجه نهایی فرقی نمیکنه. هر کدوم این داستانا رو که بیشتر با خوشمون بیاد یا بیشتر فکر کنیم که دقیقه، نهاد مذهب در انگلستان اینطوری جدا میشه و کاملا متفاوت از بقیه اروپا به حیاتش ادامه میده. نه کاتولیک نه پروتستان. هنری هشتم میشینه مافوق کلیسای انگلستان میشه دیگه، از زیر سایه روم و پاپ و اینا میاد بیرون. امپراتوری مقدس روم هم همینطور. اصلاحات مذهبی که اونجا پیاده میشه یه چیزی متفاوت از لوتر، متفاوت از کالون، اصلاحات محافظه‌کارانه مخصوص خود هنری هشتم و انگلستان. 2 سال بعد یه فرمان مهم دیگه میده، صومعه ها رو منحل میکنن. زمینای خیلی زیادی مالی کلیسا بود و دست صومعه ها بود و اینا، اینطوری زمینا همه میره توی خزانه سلطنتی و بعد این زمینا مالکان جدید پیدا میکنه. این زمینا رو میدن به انگلیسیایی که اعتقادی به کلیسای روم ندارن ولی پول دارن، روابطی دارن با پارلمان و با دربار و اینا این زمینای آزاد شده رو یا زمینای مصادره‌ای رو که از کلیسا مصادره شده بود میخرن و میان توی طبقه زمیندارا، یعنی ساختار جامعه، طبقه های اجتماعی از نو تعریف میشه. کارتا رو جمع کردن، یه تعدادشو دوباره از اول دست دادن به یه آدمای جدیدی. الان دست خوب رسیده، یک طبقه نخبه جدیدی به وجود اومده که هیچ ارتباطی با کلیسای کاتولیک نداره. بعضی از اینا نواده‌های انگلیسیایی هستن که نورماندیا فرستاده بودنشون به حاشیه، گفته بودن برین کنار این حرفا و اینا الان میگن ما زیر یوغ نورمن ها بودیم، الان آزاد شدیم، میخوایم جایگاه اجتماعی رو پس بگیریم. جامعه انگار زیر و رو شد. اصلاحات مذهبی البته تو انگلستان خطی پیش رفت، اینطوری نبود که بگیم دیگه از اون به بعد با این مسیر اومد جلو، نه، یه مقدار انگار تند رفت. بعد دید جامعه زیادی داره تغییر میکنه، ترسیده باشه، یه فرمانی داد گفتش که همه شعائر کاتولیک برگرده، فقط از پاپ دیگه ما فرمان بری نمی کنیم. به جای اون باید از پادشاه، مسیحیای انگلستان باید از پادشاه تبعیت کنن، ولی تقریبا همه چیزای دیگه کاتولیک برگشت. بعد باز دوباره دوره‌ای شد که نه جنگ شد، کاتولیکا رو میسوزوندن هم واقعا میسوزوندن. جنگ‌های مذهبی توی اروپا یه بار دیگه من گفتم خیلی خشن و خونبار بود، میسوزوندن هم دیگه رو توی آتیش. و توی انگلیس به جز این پیچیده هم بود. دوره‌ای شد که کاتولیک‌ها رو میسوزوندن به جرم خیانت و تو همون آتیش پروتستان‌هایی رو مینداختن به جرم ارتداد. دیگه فکر کنم واضح‌تر از این نمیشه نشون داد که مسئله همش هم مسئله دین نیست، یه پوسته یه روش، یه بهانه یه روش برای کارهایی که آدما دارن جای دیگه میکنن. و این وضعیت آونگی حرکت بین کاتولیک و پروتستان در انگلستان میمونه، در قرن 16 هم میمونه، در زمان هنری هم میمونه، بعد از هنری هم میمونه. و بعد از هنری یه چیز خیلی جالب دیگه هم بگم درباره جانشینان هنری، اونم این نکته خیلی درس آموزی هست. ایشون وقتی که مرد پسر شاه شد، بچه هم بود، در بچگی شاه شد و در همون نوجوانی هم مرد. 15 سالش بود که مرد. کاران در اون زمان بیشتر دست یک کس دیگری بود. در دوره ایشون دیگه رسما انگلستان پروتستان شد، ولی اوضاع البته اینطوری نموند. گفتم آونگ ادامه داره. این بچه ادوارد که مرد کی شاه شد؟ دختر هنری هشتم ایشون شاه شد یا ملکه شد. ایشون ملکه شد و پروتستان سوزی را انداختن دیگه. اونقدر اوضاع رو برای پروتستان‌ها سخت گرفتن که یه عده‌ایشون پا شدن رفتن اونور اقیانوس، گفتن ما می‌خوایم از آزار کلیسا و دولت انگلیس در امان باشیم، می‌خوایم پاک باشیم. اینا میشن پیوریتن‌ها، پاک دینان، که میشن یکی از اولین گروه‌های مهاجری که میرن کجا؟ میرن آمریکا. اینا اونایی که میرن یه جایی مثل ماساچوست رو درست میکنن. اینا پروتستانایی که از آزار کلیسا و دولت فرار کردن. ولی حواستون هست چی گفتم؟ گفتم دختر هنری پادشاه شد. هنری هشتم این همه ماجرا رو درست کرد که پسری داشته باشه، بیوارث نمونه. اون پسر اومد و یه مدت کوتاهی سلطنت کرد و رفت. بعد اون یکی فرزندش، دخترش، کسی شد که انگلستان رو وارد عصر طلایی کرد. دختر کاترین بعد از برادر ناتنیش سلطنت کرد.
بعدش هم دخترش دوباره سلطنت کرد و این طنز تاریخه به خاطر اینکه این همه سر و صدا و این ماجرایی که هنری هشتم درست کرد که پسری داشته باشه بیوارث نمونه فلان فلان، اون فرزندش که نهایتا انگلستان رو وارد عصر طلایی کرد دخترش بود. یک پادشاه، یک زن پادشاهی بود، ملکه‌ای بود اصطلاحاً. الیزابت اول دختر هنری هشتم از همسری که به دستور شاه گردنشو زده بودن اومد در نبرد با قدرت اول دریایی اون روز دنیا یعنی اسپانیا پیروز شد با خوششانسی و کمک آب و هوا و همه چی، ولی بالاخره پیروز شد و نطقش قبل از خبر پخش پیروزی نطق تاریخی و مهمیه. به سربازای خسته از جنگ گفتش که من میدونم که بدنم ضعیفه، جسم ضعیف و ناتوان یک زن رو دارم و اینا، ولی قلب و اراده شاهی دارم، اونم شاهی از انگلستان. و خلاصه با اینطوری حرف زدن جا باز کرد هم در قلب مردم و هم سربازا و شاه محبوبی هم شد. داستان حرف و حدیث دربارش کم نیست. دوره ایشون آشتی مذهبی برقرار شد بین پروتستان‌ها و کاتولیک‌ها. میگه که مذهبو ببرین تو پستوی خونه هاتون و اصلا خود اختلافات مذهبی و اینا رو کنترل میکنه. بعد با این تغییراتی که در جامعه به وجود اومده لازمه که هویت انگلیسی دوباره تعریف بشه. گفتن ما دیگه اون دوره نورمن ها و نورماندی و اینا رو گذاشتیم کنار، پاپ رو هم که زدیم کنار، حالا باید دوباره خودمون رو تعریف کنیم که ما کی هستیم و چی هستیم. و رفتن سراغ هنری که چی میتونست باشه. حالا بعد از این اصلاحات مذهبی و این همه پروتستان شدن و این حرفا، هنرهای تجسمی نمیتونست باشه. از نظر پروتستان‌های اولیه هنرهای تجسمی یه خورده فاز بت پرستی و شرک و اینا داشت. رفتن سراغ هنرهای ادبیات و نمایشی. نمایشنامه شد یک ابزاری برای داستان گفتن درباره تاریخ انگلستان، هویتی رو بازسازی کردن یا پوستاندازی هویتی. و داریم میرسیم به شکسپیر. در همین عصر الیزابت که تئاتر انگلستان میشه مثلا یک فضای عمومی که همه اقشار جمع میشن تئاتری میبینن. تئاتری اونم درباره تاریخ خود انگلستان. تاریخ خود ساخته‌ای بود، تاریخی بود که خودی از واقعیت فاصله میگرفت، ولی داستانایی بود که با اینها داشت هویت ساخته میشد. انگلستان نیمه پروتستان شده داشت هویت تازه‌ای پیدا میکرد، کشور تازه‌ای میشد. همین زمان الیزابت اول گفتیم اکتشافات دریایی شروع میشه، همین دوره‌ای که کمپانی هند شرقی درست میشه، دوره‌ای که کشتی‌های انگلیس پشت سر اسپانیا و پرتغال راه میافتن توی دریاها برای کشف دنیاهای نو. شروع استعمار بریتانیاست، مسیری برای درآمدهای بیشتر، برای از این ور اون ور دنیا غارتی کردن و پولی آوردن و امکاناتی آوردن و به کشتی‌های دیگه دستبرد بزنن، غنیمتی بگیرن بیارن. و میگفتن جنگ زمینی پول میخواد، جنگ دریایی پول میسازه. و برای همینم و پولی هم که میساخت زیاد بود. غنیمتایی که میگیرن سال 1577 تا 80 میگن با حمایت ملکه 5 تا کشتی را افتادن برن دور زمین، برن زمین رو دور بزنن. یکی از اینها موفق میشه، میره در اقیانوس، میرسه به ناوگان اسپانیا، غافلگیرشون میکنه، کلی از اینا غنیمت جمع میکنه میاره انگلیس. نصف این غنایم میرسه به ملکه و این از همه درآمد یک سال خاندان سلطنتی بیشتره. یعنی وقتی درباره غنیمت صحبت میکنیم و جنگ دریایی و چطوری انگلیس ثروتمند شد با این جنگ‌ها، اون موقع بریم درباره یه همچین مقیاسی حرف میزنیم. این برای خلاصه این پرده‌ای بود که اصل چیزی که می‌خواستیم توش بگیم چی بود؟ داستان اصلاحات و تغییرات مذهبی در انگلستان، جدا شدن از سازمان کلیسای کاتولیک روم و بعد هم نهایتاً پروتستان شدن. حالا بریم جلوتر، بریم به پرده بعدی، چند دهه جلوتر، انقلاب 1688. انقلاب شکوهمند بهش میگن، یک تغییر قدرت سریع و بدون خونریزی. البته 85 سال سریع رد کردیم اومدیم جلو و تو این 85 سال خیلی خون ریخته شد. تا اون بود جنگ داخلی بود، شاهکشی بود، جمهوری خواهات انگلیسی دوره قدرت گرفتن، سلطنت دوباره برگشت. همین رو روش پریدیم، نه به خاطر اینکه مهم نبود، مهم بود به خاطر اینکه فعلا می‌خواستیم بپریم چیزای دیگه رو بگیم. رسیدیم به اواخر قرن 17. جامعه بیشترش پروتستانه و انگلیس شاهی داره،
کاتولیک. جیمز دوم یه پادشاهی بود که پارلمان رو عملاً گذاشته بود تو کشو، گذاشته بود کنار. قانون بود که مثلا هر 3 سال یه بار دیگه باید پارلمان یه جلسه تشکیل بده، بعدش هم باید جلسه تشکیل میداد که این بتونه مالیاتش رو بگیره، درآمدش رو داشته باشه شاه. ولی این میگفت لازم نیست، من هر وقت لازم باشه خودم صداتون میکنم جلسه داشته باشین. درآمدش هم چیکار میکرد؟ وقتی که پارلمان تعطیل بود اومده بود مثلا مالیات این کشتی‌ها دیگه نمیره دست پارلمان، چون اون ماگنا کارتا وقتی بودی که کشتی‌ها نبود و اینا، این مستقیم میاد دست من. اونو زیاد میکرد، پولش زیاد میشد، پارلمان دور میزد و خلاصه اوضاع رو داشت اینطوری بر خودش پیش میبرد. در اروپایی هم هستیم که بیشتر نظام‌های سلطنتی که توش هستن کاتولیک هستن و رژیم‌های سلطنتی مطلقه هستن. انگلیس یه خورده استثناء بود، ولی الان دارن میبینن که نه، اینم ما هم یه پادشاه کاتولیکی پیدا کردیم که به پارلمان هم کاری نداره. سلطنت ما هم شده همون سلطنت مطلقه کاتولیکایی که مثل بقیه جاها هست. اینجا یک ائتلافی درست میشه از بعضی از رهبران سیاسی و شهروندا و اینا که شاهو عوضش کنیم. شاه عوض کنیم، یکی دیگر رو بیاریم. کیو بیاریم؟ میرن سراغ دختر پادشاه و داماد پادشاه. این زن و شوهر کشاورزانی نیستن که دارن ایبوشه در انگلیس با تو زندگیشون میکنن، اینا خودشون پادشاهن. اینا پروتستان هستن و خانواده سلطنتی هلندن. اون موقع اینا پادشاه و ملکه هلندن. میرن سراغ اونا رو میارن، یک تغییر قدرت مهم بدون خونریزی و خشونت. البته کار خیلی پیچیده‌ای بود که بدون اینکه کشورهای دیگه مثلا بخوام بیان دخالت بکنن اینا برن وسط کار. ولی ویلیام، این آقایی که داره میاد داماده، یه اعلامیه‌ای میده خودش از قبل که به پاپ و به هابسبورگیا و اینا اطمینان خاطر بده که ما داریم حرکت ضد کاتولیکی نمی‌کنیم، شما نگران نباشین، ما حرکتمون ضد فرانسه است، اصلا مشکلمون با اوناست. از اون طرف به انگلیسی‌ها اطمینان میده که شما مطمئن باشید که ما یه حرکت ضد کاتولیکی داریم می‌کنیم، می‌خوایم مذهب پروتستان تقویت کنیم. به هر کسی اون چیزی رو که لازم داره بشنوه میگه. پارلمان هم از اون طرف به مردم میگه که آره، این پادشاهی که الان دارین این داره مسیری که میره مسیر پروتستان سوزی، ما باید جلوشو بگیریم، کمک لازم داریم. این دختر پادشاه و شوهرش دارن میاد کمک ما. فرماندهی ناوگانشون رو هم میدن دست یک دریاسالار انگلیسی که خیال انگلیسی‌ها یکم راحت باشه که حالا هم خارجی نیستن، دارن اینجا میان. ناوگانی راه میفته یه طوری که وقتی میرسه اینجا همزمان داره به دو طرف کانال سلام نظامی میده، این طرف و اون طرف، دل هر دو طرف رو داره، اندازه کل کانال مانشه. 3 هفته بعد هم با کمترین مقاومت از طرف نیروهای نظامی انگلیس خودشون رو میرسونن به لندن. شاه قبلی رو هم میفرستن فرانسه و حکومت رو هم میگیرن. شاه هم میره فرانسه. مردم هم میدونستن که نیروی نظامی یک کشور دیگه وارد خاکشون شده، داره پیشروی میکنه، ولی اینو ترجیح میدادن به جنگ داخلی، چون خاطرات جنگ‌های داخلی 1640 زنده بود، توانشون رو گرفته بود و به خودشون قبولونده بودن که اینا آمدن برای کمک، اینا آمدن که شر قدرت مطلقه پادشاه رو از سر ما کم بکنن، اینا آمدن از پارلمان دفاع کنن، اینا آمدن جلوی پروتستان سوزی رو بگیرن. و واقعا هم ویلیام طبق همون قول قراری که گذاشته بود آمد از پارلمان دفاع کرد، قدرت رو بهش برگردوند. از اون طرف فیک زدومندی هم باهاشون کرده بود. هدفش این بود که با لویی 14 فرانسه مقابله بکنه، چیزی که اون دنبالش بود فرانسه بود، مقابله با فرانسه بود. در واقع اینطوری ببینیم ماجرا رو، بهتره هلند تنهایی نمیتونست از پس فرانسه بر بیاد. قول گرفت از پارلمان انگلیس که من بیام تو اینجا کمکتون کنم، شما هم تو اون دعوا بیاید پشت سر هلند. پارلمان هم میپذیره به این شرط که ارتش زیر نظر پارلمان باشه. فقط تو این جنگ و دعوا قانون میذارن براش که بودجه نظامی بره زیر نظر پارلمان. قبول میکنن. یه مرحله مهم دیگه است در انتقال قدرت از پادشاه به مردم، اصطلاحاً به پارلمان. و بعد از این که ویلیام میره لندن و تاجگذاری میکنه و اینا، ناوگان انگلیسی هلندی وارد جنگ با فرانسه میشه و میتونه ارتش لویی 14 رو از هلند بیرون کنه. این انقلاب شکوهمند خلاصه برای هلندی‌ها هم دستاورد خوبی داره، ولی دستاورد بیشترش برای انگلیسه. نه فقط به خاطر اینکه یه شاهو گذاشتن کنار، شاهی رو گذاشتن کنار که سفت بود، میگفت این پادشاهی حق الهی منه و انتخاب شدم و کسی توش با من شریک نیست و زیر بار پارلمان و اینا نمیرفت. و تغییر دادن یه همچین شاهی یعنی که این همچه حقی ما نداریم، کسی رو خدا اینجا نذاشته
منشأ قدرت زمینیه، از آسمون نمیاد. و بعدم گفتم دیگه کلاً قدرت نهاد سلطنت رو خیلی کمتر کرد و قدرت بیشتر رو داد به پارلمان. سال بعدش هم مدون کردن اصولی رو به عنوان منشور حقوق، بیل آف رایت. گفتن شاه نمیتونه قوانین رو تعلیق کنه، نمیتونه مالیات وضع کنه، نمیتونه ارتش را بندازه، نمیتونه ارتش تجهیز کنه. هر کدوم این کارا رو بخواد بکنه پارلمان باید بهش اجازه بده. شاه رو بردن پایین‌تر از قانون رو نشوندن به جای شاه. آخرین پرده‌ای که از انگلیس قبل از قرن 20 می‌خوایم ببینیم امپراتوری بریتانیا است. در واقع بریتانیا موضوعش خیلی گنده‌تر از تاریخ انگلیس دیگه. اصلا این که من و شما و چند صد میلیون نفر دیگه اگر یه زبان دیگری غیر از فارسی بفهمیم انگلیسیه، این به خاطر امپراتوری بریتانیا است. اینکه فوتبال انقدر تو دنیا ورزش محبوبیه، این تأثیر امپراتوری بریتانیا است. پیامد جانبی امپراتوری بریتانیا نیست فوتبال، اصلاً با هدف گسترش فرهنگ بریتانیایی یک ورزش جهانی شده. ملوانا و تاجرها و مهاجرای انگلیسی اواخر قرن 19 اول قرن 20 فوتبال رو با خودشون می‌بردن به نقاط مختلف دنیای. ورزش کم هزینه‌ای بود، مثلا در مقایسه با کریکت تجهیزات عجب غریبی نمیخواست، قوانینش ساده بود. انگلیسی‌ها فوتبال رو صادر می‌کردن، غیر مستقیم ارزش‌های انگلیسی رو باهاش صادر می‌کردن. و مثل فوتبال این زبان انگلیسی شیوعش و نفوذش که این انقدر هست، انقدر گسترده است، این به خاطر همون امپراتوری 300-400 سال است. تسلط بریتانیا بر تجارت و بر سیاست انگلیسی رو تبدیل کرد به زبان اول دنیا. و اینا هیچ کنش محدود به مستعمرات نبود و نموند. ایران که هیچ وقت مستعمره انگلیس نبود که، ولی فوتبال توش انقدر محبوب شد. یا زبان انگلیسی اینطوری نبود که بعد از اینکه استعمار تمام شد، امپراتوری جمع شد، دیگه بره نقشی نداشته باشه مثلا در هند و کنیا و نیجریه و نه، همچنان اونجا عامل وحدت بخش گروه‌های قومی مختلف بود و موند. زبان علم موند، زبان فرهنگ بود، زبان سیاست موند، زبان تجارت موند، حتی تا امروز. اینا رو دو تا از میراث‌های ماندگار دوره استعمار بریتانیا مثال زدیم، اما همش این نیست. کلاً تسلط غرب، تسلط فرهنگ و ایده های دنیای غرب، نظام ارزشی غربی، اینا رو بعضیا میگن نتیجه گسترش امپراتوری بریتانیا و دوره استعمار بریتانیا است. بریتانیا تنها استعمارگر نبود، اما دوره استعمار بریتانیا از امپراتوری‌های دیگه بعضن خیلی طولانی‌تر بود. محدوده جغرافیایی که تحت بریتانیا امپراتوری تو قدرت امپراتوری بریتانیا بود خیلی گسترده‌تر بود و امپراتوری شد که خورشید توش غروب نمی‌کرد، یعنی از این سر دنیا تا اون سر دنیا سرزمین‌هایی رو داشت. و برای همینه که بعضیا میگن دنیای امروز ما رو امپراتوری بریتانیا شکل داده. میراث این دوره رو که نگاه کنیم، فارغ از این که حالا خوبه بده، به ضرر آدمیه یا به نفع آدمیه، می‌بینیم که ساختار دنیای مدرن روی اون میراث سوار شده. سیستم دولت‌ها، حقوق بین‌الملل، حتی مفاهیم انتزاعی مثل توسعه، واقعیت‌های عینی مثل مرز خیلی از کشورها، اینا پیامدهای حضور امپراتوری بریتانیاست. که اگر درگیری‌های جاهای مختلف دنیا رو امروز نگاه می‌کنی، ریشه‌شون همون مرزهای جغرافیایی که امپراتوری کشیده برای تقسیم کشورها، از خاورمیانه تا هند و پاکستان، تا کبک در کانادا، تا سومالی و سودان، تا تامیل‌های سریلانکا، تا روهینگا در برمه، همه اینایی که بعضی هر از گاهی بعضیام تقریبا پیوسته درگیریاشون صدر اخبار دنیاست، گرفتاریایی که ریشش در میراث ماندگار امپراتوری بریتانیاست. امپراتوری که تقریبا موازی انقلاب صنعتی درست شد و رشد کرد، یعنی اون قدرت و اون فاصله گرفتن فنی و اقتصادی از بقیه دنیا بود که این قدرت سیاسی و نظامی رو آورد و انگلستان رو کرد قدرت اول دنیا. با گسترش جغرافیایی اول تو خود جزیره، اول رفتن ولز و اسکاتلند و ایرلند و اینا رو گرفتن، یونایتد کینگدام درست شد. وقتی یونایتد کینگدام درست شد خیلی جالبه، از هر 4 نفر مردمانش یکی انگلیسی بلد نبود. یعنی اینطوری نیست که بگیم همه اینا انگلیسی بودن، انگلیسی صحبت میکردن، نبود. این تصویرای غلطیه. توی خود جزیره هم اینطوری نبود. بعد اینا همه رفتن توی امپراتوری که داشت از انگلستان حکومت میشد، بهش فرماندهی میشد و بعد هم دیگه جنگ‌ها و پیروزی در جنگ‌ها و در جنگ‌های قرن 18 جنگ‌های جانشینی اسپانیا و جنگ‌های 7 ساله و اینا تیکه تیکه جاهایی رو از فرانسه و اسپانیا، قدرت‌های بزرگ دیگه دنیا گرفتن. نیروی دریایی خیلی قوی درست کردن که در جنگ‌های دریایی پیشتاز شدن
و خب زمینی هم که دیگه قدرت دیگری دستش به اینها نمیرسید، جدا بودن. اینطوری شد که دیگه 1/4 سطح زمین دست بریتانیا بود. زندگی 500 میلیون نفر بیش از 1/5 جمعیت دنیا دست انگلیس بود. چطوری امپراتوری به این همه سرزمین رسید اینا رو مستعمره کرد؟ 2 بازو، 2 ابزار میگن داشت که همدیگر تقویت میکردن: تجارت و نیروی دریایی. هر کدوم اینا هر جایی یه جوری به کمکشون میامد. یه جای نیروی دریایی قوی باعث پیروزی در جنگ میشد، در نتیجهش قوانین جنگی میگرفتن، یه سری سرزمین و اینا مستعمره میشد. یه جایی به کمک نیروی دریایی قوی میرفتن سرزمین‌های نو اصطلاحاً، یعنی میرفتن جایی که آدمای زندگی میکردن ولی انقدر تکنولوژیک عقب بودن که اینا به راحتی میتونستن تقریبا اونجا رو بگیرن. یا اینکه مثلا تجارت قدیم یه مسیری داشت، اون مسیری که تغییراتی میکرد دنیا پرهزینه میشد، نیروی دریایی انگلیس به کمک تاجرها میومد، میرفتن مسیرهای تازه‌تر برای تجارت درست می‌کردن. همه اینا کمک می‌کرد بریتانیا یک شبکه جهانی از مستعمرات درست کنه، یه پاش این ور دنیا، یه پاش اون ور دنیا. و ممکنه که آدم فکر کنه که پس لاوگ یه مغز متفکری نشسته در انگلیس، در لندن، در پارلمان، بگه بریم با تجارت و نیروی دریایی دنیا رو بگیریم. این اشتباهه. خیلی از اینا اصلا دولت نبود که میگرفت. دولت نبود که دستور میداد. تصویر دقیق‌تر رو بخوایم ببینیم، باید بریم نهادها رو ببینیم، انگیزه ها رو ببینیم چطوری تعریف میشد که یکی پا میشد یا در واقع چند نفر پول میذاشتن، سرمایه و ریسک و شریک میشدن که برن اونور دنیا ببینن چی گیرشون میاد. انگیزه اصلی هم مثل بقیه کارهای آدمیزاد پول معمولا. بریتانیا اینطوری امپراتوری شد از طریق تجارت و با کمک حمل و نقل دریایی و قدرت نیروی دریاییش. گسترش سرزمینیش هم مثلا از بنادر شروع میشد دیگه. نگاه بکنی این شبکه جهانی حمل و نقل برده و منابع طبیعی و محصولات کشاورزی، پنبه و شکر و چای و اینا همه در مستعمرات داره جنس جابجا میکنه از راه دریا معمولا. و ارتباطش با انقلاب صنعتی چیه؟ که اینا میاد مواد رو میاره توی کارخانه‌های تولیدی که در انگلیسه، کالاهای تولید میشه به عنوان مواد مصرفی، برمیگرده توی بازارهایی باید بره خیلی بزرگتر از بازار خود انگلیس. اون بازارها کجاست؟ در همین مستعمراته. بر همین اقتصاد این مستعمره ها اساساً به عنوان یک بازیگری در این شبکه امپراتوری بریتانیا تعریف شد. اقتصادشون تک محصولی بود و خیلی وقتا این کشورها مشکل دارن برای توسعه به خاطر اینکه اقتصادشون رو اینطوری تعریف کردن زمان استعمار. به این راحتی نمیتونن از زیر بارش بیان بیرون. از اون سنگ‌های بزرگی سر راه توسعه بعضی از این مستعمره ها هست. 100 سال مستقل شدن، نمیتونن هنوز از شرش خلاص بشن. یه جاهایی بلایی که از استعمار مونده اینه، به خاطر اینکه نقششون توی استعمار این بوده. ولی یه جاهای دیگه‌ای به خاطر منابع نرفته امپراتوری هستن. امپراتوری رفته اونجا به خاطر جاش، اهمیت استراتژیک داره. مثلا سنگاپور منابعی نداشت، یا کانال سوئز اون جایی که رفته بود توی مصر به خاطر منابعش نبود. اینا جاهایی بودن که نقطه مهمی بودن، بزنگاه مهمی بودن، گلوگاه مهمی بودن. و یه بخش قابل توجه از این مستعمرات ناخواسته جزئی از امپراتوری بریتانیا شدن. به این معنی که پارلمان نشست برنامه ریزی کنه بریم یک سرزمین جدیدی بگیریم. نه به این معنی که نمیخواستن، به این معنی که اینا براش برنامه‌ای نداشتن. به این نگاه که بریم سرزمین جدیدی به امپراتوری اضافه کنیم نبود. نگاه این بود که خب یه سری منابع اون بیرون هست، ما بلدیم، میدونیم چطوری از اینا استفاده کنیم. اینایی که اونجا بومی هستن بلد نیستن، نمیخوان، نمیتونن استفاده، تکنولوژیشو ندارن، به در بیارن دفتر رو نمیدونن چیکارش بکنن. ما بریم اونو برداریم بیاریم برای خودمون، کی بهتر از ما. یک نگاه هویتی هم داشتن به همون انقلاب صنعتی، اونم کمک میکرد. حالا این منابع ممکنه طلای آفریقای جنوبی باشه، ممکنه نفت ایران باشه. و البته که پشت این ایدئولوژی هم میومد در خدمت گسترش سیاست‌های امپراتوری. مسئولیت ما سفیدها اینه، the white man's burden اینه که ما بریم ارزش‌های بریتانیایی رو به عنوان الگوی پیشرفت بدیم به این مستعمره‌ها، تحمیل کنیم به اینها. ما با انقلاب صنعتی توسعه پیدا کردیم، الان برتری فرهنگی رو ما داریم، وظیفه اخلاقیمون اینه که بریم تمدن رو برای اینا بسازیم. اینایی که عقب افتادن بریم کمکشون کنیم توسعه پیدا کنن که شبیه ما بشن. ما مأموریت تمدن سازی داریم. پشت این حرفا سلسله مراتبی دیدن نژادی هست. ما بریم بهشون یاد بدیم چطوری لباس بپوشن، چطوری غذا بخورن، چی بخورن، چطوری خودشون رو بشورن. چرا؟ چون ما بلدیم، چون اونا بلد نیستن. اصلا اینکه رنگ پوستشون فرق میکنه به خاطر همینه. یه تبلیغ
خیلی عجیبیه. ببینین اینو، این ایده ها هست توی امپراتوری، هست، کم هم نیست واقعا، که رنگ این سیاه ها مثلا از کثیفیشون میاد. اگه مثل ما تمیز باشن، برن همون چرک و لکاشون رو پاک کنن، اینا هم سفید میشن. ما اومدیم که این چیزها رو بهشون یاد بدیم. اینا توجیهات اخلاقی. محرک اصلی هم البته سود اقتصادی. انقلاب صنعتی در بریتانیا اتفاق افتاده. برای اینکه تداوم پیدا بکنه اون رشد، باید به مواد خام، باید به نیروی کار ارزان و باید به بازار مصرفی که توش تعرفه واردات نداشته باشه دسترسی داشته باشه. یعنی چی؟ یعنی اون چیزی که پیشرفت صنعتی و اقتصادی انگلیس رو تداوم بهش داد، چرخش رو چرخوند، قوی ترش کرد، امپراتوری استعماری بود. بر همین هم است که خاطره امپراتوری در کشورهای مختلف عموماً منفیه. یعنی اگه مخصوصاً از مستعمره ها درباره میراث امپراتوری سوال کنیم، عمدتاً به وجه بسیار تاریکش اشاره میکنن که درست هم هست. از قحطی ها تا قتل عام ها تا کشتار بومی ها تا سرکوب تا جنگ تا استثمار، همه اینا درست. امپراتوری بریتانیا میراثش ترکیب پیچیده و پایداری از زخم‌های ماندگار و قدم‌های اولیه برای شکل‌گیری نهادهایی که امروز بعضیاشون دارن کار دنیا رو میچرخونن برای اصول تجارت آزاد و حقوق بین الملل و اینها. اون شبکه تجاری، اون شیوه‌های نوین بانکی و مالی، اینکه مرکز تجارت جهانی در لندن پایه‌گذاری شد تصادفی نبود. اینکه سیستم اعتبارات اسنادی و بازارهای مالی مدرن اونجا درست شدن اتفاقی نیست. به خاطر همون داستان امپراتوری شرکت‌های چند ملیتی همینطوری اونجا درست شدن. تا حالا خطوط کشتیرانی و سیستم‌های پستی و خیلی داستان‌های دیگه درست شدن که به امپراتوری سرویس بدن، ولی بعضیاشون برای دنیای امروز میراثی شدن که چرخ دنیا رو میچرخونه. بعد الان که بهش نگاه میکنن، خب الان تجربه ها هم بیشتر گفته میشه، تاریخ هم بازتر شده، دسترسی هم به اطلاعات بیشتره، ابعاد آسیب ها در جاهای مختلف دنیا بیشتر و بیشتر داره میاد رو. اینی که خیلی بر من جالب بود، توی پادکست شنیدم میگفتش که توی کتابای تاریخ مدرسه توی انگلیس الان خیلی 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 کم درباره امپراتوری صحبت میکنن و احتمالاً میشه فهمید چرا دیگه. بگذاریم داستان امپراتوری هم بمونه واسه برای یه جای دیگه. آخرش این امپراتوری بریتانیا مثل هر قدرت دیگری هم به امپراتوری روزگار بزرگ دیگری، اینم زمان افولش رسید. قرن 20 البته نسبتاً پرقدرت شروع کردن، ولی نتونست مقتدر ادامه بده. قرن 20 رو انگلستان به عنوان مرکز فرماندهی امپراتوری بریتانیا شروع کرد و البته از همون اول با درگیری، جنگ در آفریقای جنوبی، جنگ بور، جنگی که ویتنام امپراتوری بریتانیا شد، با یه مردمانی درگیر شده بودن خیلی ضعیف‌تر از خودشون، ولی گیر کردن، تلفات زیاد و البته پرسش‌های بزرگی رو این جنگ مطرح کرد. اردوگاه کار اجباریش تصویر اخلاقی امپراتوری رو مخدوش‌تر کرد. ضعف‌های نظامی بریتانیا معلوم شد، باعث انزوای دیپلماتیک بریتانیا شد. اختلافات سیاسی رو توش زیاد کرد. بعد پایه‌های دولت رفاه در بریتانیا شکل گرفت که مختصری ازش قبلا گفتیم. و البته بریتانیا درس‌های مهمی از این جنگ گرفت. هم سیستم حکمرانی رو خود عوض کرد، هم سیستم نظامی و شیوه‌های جنگ و اینها رو، طوری که وقتی 1914 جنگ جهانی اول شروع شد، قدرت بزرگی شده بود. دوباره قدرت بزرگ و قوی. اول قرن 20 هم همچنان بزرگ بود. کلاً از نیمه قرن 19 کنترل هند رو گرفته بود. امپراتوری از کمپانی هند شرقی دست خود دولت بود. بعد از اون شورش در هند، امپراتوری یک دوره تازه‌ای از استعمار اونجا شروع کرده بود در شرق آسیا. جنگ‌های تریاک و داستانش رو تعریف کردیم که چطوری رفت چین رو بدبخت کرد. در نتیجهش در شرق آسیا بندرهای تجاری مهمی مثل هنگ کنگ و اینها دست انگلیس رسید. داستان اینا رو ریز جدا گفتیم. من میگم که یادآوری اونها هم باشه. و البته مثل همیشه‌ای که اینقدر وسیع همه جای دنیا بودن ریسک‌هایی با خودش میاره. شما وقتی گوشه گوشه دنیا بری قدرت نمایی کنی، یعنی گوشه گوشه دنیا یک کسایی برای تو دشمن میشن. برای انگلیس هم همینطوری شد. صداهایی از کشورهای دیگه بلند شده بود که سهم می‌خواستن از چیزایی که بریتانیایی‌ها برای خودشون برداشته بودن. مثل ژاپن در شرق آسیا میگفت ما دیر رسیدیم،
به قافله کشورهای قدرتمند، ولی رسیدیم. نمیشه که دیگه دم گوش ما امپراتوری بریتانیا بیاد سفره پهن کنه که قدرتی اگر قراره بیاد منابع چین رو بگیره ماییم که کنار چینیم. اگر چین ضعیفه یه قوی میتونه بیاد ازش بکنه، ما باید بکنیم که این کناری قرنها با چین یا اونا قوی تر از ما یا ما قوی تریم، ما با هم دیگه داریم کشتی میگیریم. بریتانیا از اون دنیا چی میگه؟ این حرفو ژاپن در شرق دور میزد، شبیهش رو آلمان میزد در دل اروپا. آلمان متحد شده ای که پرشتاب در صنعت داشت میرفت جلو، همین حرفو میزد ما محاصره ایم اینجا و انگلیس راه نفس کشیدن ما رو بسته. کتاب اول قرن 20 تو انگلیس پرفروش ترین کتاب شد، اسمش بود ساخت آلمان، Made in Germany. نویسندش میگفتش که آلمانا دیگه رقیب تجاری انگلیس نیستن، فقط آلمانا دنبال اینه که نقطه بذارن بر یک کتازی امپراتوری بریتانیا، تمومش کنن داستان رو. و اینا باعث شد که اول قرن 20 بریتانیا منزوی شد و یک دهه تلاش کرد برای اینکه متحد پیدا بکنه و موفق هم بود. یعنی بر اثر همین تلاش‌ها انگلیس جنگ جهانی اول رو با متحدانی قوی توش وارد شد که با آلمان میخواد به جنگ دستش پر باشه. هم اون موقع با ژاپن رابطه‌شو کوک کرد، هم با روسیه تزاری که رقیب سنتی و قدیمیش بود، هم با فرانسه. خیلی جالبه، خیلی تحولات اون دوره خیلی تحولات جالبیه. ما قبلا دیگه اصلا یه پلیلیست جنگ جهانی اول داریم، یه مقدار ازشون گفتیم و باز هم ازشون خواهیم گفت. قبل از جنگ جهانی اول، بین دو جنگ و بعد جنگ دوم و جنگ سرد و ادامه داستان دیگه میان تو تاریخ قرن 20 میگیم. تو این ویدیو ولی یه مروری کردیم روی تاریخ انگلستان در این 2000 سال گذشته. خلاصه شو در 7.5 پرده دیدیم از آخرین باری که یک نیروی مهاجمی آمده جزیره رو فتح کرده 1000 سال میگذره، ولی تا اون موقع 3 بار حداقل میشه گفت بریتانیا به دست نیروهای مهاجم فتح شده و هر کدوم از این دفعه یک یادگاری مهمی حداقل روی انگلیس گذاشته. رومی‌ها، انگلوساکسون‌های جرمن و نورمن‌ها. گفتیم 40 سال قبل از میلاد رومی‌ها اومدن انگلیس، از اون موقع انگلیس شد یک بخشی از اروپا، 4 قرنی دست روم بود. وقتی که روم افتاد، بریتانیا مثل بقیه اروپا افتاد دست قبایل جرمن. انگلوساکسون‌ها از قرن 6 وارد انگلیس شدن، کم کم یه بخش بزرگیشو گرفتن در کنترل خودشون. اسم انگلیس از اینجا میاد که سرزمین انگلوساکسون‌ها بود، یکی از قبایل جرمن. و بعد 1066 ویلیام فاتح آمد. آخرین فاتح بریتانیا نورمن‌ها بودن، از نسل وایکینگ‌ها بودن، ولی با فرهنگ و زبان فرانسوی آمدن و مدتی هم اونا بودن تا حکومت اونا هم بر افتاد. انگلیس رفت توی دوره پادشاهی‌های متمرکز. در قرن‌های بعدش هم جنگ‌های سرزمینی بزرگ داشت، مخصوصا با فرانسه و اسپانیا، هم درگیری‌های مذهبی بسیار بین پروتستان‌ها و کاتولیک‌ها، ولی توش اتفاقات خیلی مهمی هم افتاد که ریز ریز باهاش قدرت جامعه زیاد شد در برابر دولت قوی. جامعه قوی درست شد که تونست دست و پای اون هیولای دولت رو در زنجیر کنه و ببنده. اونطوری که توی کتاب دالان باریک آزادی میگفت حقوقی برای جامعه به رسمیت شناخته شد یا برای بعضی از آدمای جامعه. بعد انقلابی اتفاق افتاد، توی سلطنت مشروطه شد اصطلاحاً، پارلمان قدرتش بیشتر و بیشتر شد و اوج پیشرفت انگلستان وقتی شروع شد که انقلاب صنعتی شد و بعد امپراتوری بریتانیا تونست برای از این سر دنیا تا اون سر دنیا برنامه بریزه و اجرا کنه و این بود تا دهه‌های اول قرن 20 که دیگه جنگ‌های جهانی و جنبش‌های استقلال طلبانه و هزینه‌های اقتصادی سنگین اداره این دستگاه عظیم زمینه افول امپراتوری رو فراهم کرد. بعد از جنگ جهانی دوم دیگه کم کم دنیا عادت کرد که انگلستان دیگه اون قدرت روزگاری بزرگ نیست و جایگاهش رفت دیگه در رده یک قدرت سطح 2 جهانی. اینو به عنوان مقدمه‌ای به تاریخ انگلیس داشته باشین. شما حالا پیشنهاد کنین که دوست دارین اول کجای این تاریخ رو دوباره بیشتر روش زوم کنیم و ازش بیشتر بدونیم، ما هم ببینیم که چه میکنیم. دمتون گرم.